سلام دوستان، به پرو پی سی بی خوش اومدین. میریم که بخش پایانی آموزش مقدماتی آلتیوم پی سی بی لیوت رو با هم دیگه داشته باشیم. با ما همراه باشیم. توی آموزش‌های قبلی اومدیم با همدیگه شماتیک و کتابخونه ها رو چجوری قطعه اضافه کنیم، چجوری بیاریم تو محیط شماتیک رو با همدیگه کامل یاد گرفتیم. توی این آموزش میریم با همدیگه یاد بگیریم که چطور یک PCB لیوت رو طراحی کنیم و حالا تو مقطع‌های بعدی بیایم اون رو چاپ کنیم. ببینید دوستان، تا این مرحله کار پروژه من با پروژه شما یکیه، فقط یه اختلافی که بین پروژه من و شما هست این دایرهای قرمز رنگ و تیکای سبز رنگه و علت وجود اینها تو پروژه من اینه که من پروژه رو با گیتاب مچ کردم و هر تغییری که من میدم توی گیتاب اون تغییر ایجاد میشه، یعنی پروژه‌مو داخل گیتاب قرار دادم. مزیت این کار اینه که من از هر نقطه‌ای که بخوام میتونم به پروژه‌م دسترسی داشته باشم و تغییرات لازم رو بدم، یا به صورت گروهی با بخش‌های مختلف، حالا طراح‌های مختلفی داره، به صورت گروهی روی پروژه کار کنیم با هم دیگه. این مزیتی که گیتاب داره و من در آینده بهتون یاد میدم چطوری پروژه‌تون رو توی گیتاب بذارین و از این مزیت‌ها بهره مند بشین. حتما ما رو دنبال کنید که اینها رو کامل قرار یاد بدم و خیلی میتونه براتون مفید باشه در آینده. در ابتدا اولین قدم ما برای اینکه به سراغ پی سی بی لیوتمون بریم اینه که شماتیک ما اگه الان نگاه کنید دیزایناتورامون هنوز شماره گذاری نشده. میبینید نوشته سی علامت سوال یا مثلا یو علامت سوال. اینا باید هر کدوم یه شماره به خصوص خودش رو داشته باشه تا توی طراحی پی سی بی ما بدونیم که هر شماره قطعه چه ویژگی‌هایی داره که حالا هم تهیه بشه هم توی مونتاژ این به کار میاد دیگه. پس میایم از قسمت تولز انوتیت شماتیک رو میزنیم. بعد که این رو زدیم به صورت خودکار میاد این شماره گذاری رو برای ما انجام میده، یعنی به نوعی میاد برای هر قطعه یه عنوانی میذاره. مثلا این قطعه الان 30 علامت سواله، من میام اینجا آپدیت چنج لیست رو میزنم، میگه 4 تا قطعه داری، اکسپت رو میزنم، اکزیکیوت میکنم، میبینید که همه تیکا هم به صورت سبز رنگه. اگه قرمز رنگ باشه نشون میده که کتابخونه شما یه مشکلی داره، حالا یا پی سی بی تو یا کتابخونه شماتیک و سیمبولتون. خب الان اینجا من هیچ مشکلی نداشتم. میبینید الان اون خطای قرمز رنگی که این بالا اومده بود رفت و هر قطعه یک شماره به خصوصی براش ظاهر شد. خب بعد اینکه این انجام شد یک بارم میایم از توی قسمت پراجکت ولیدیت پی سی بی پراجکت رو میزنیم. اگه هیچ پیغامی نده نشون میده که شماتیک ما هیچ خطایی رو نداشته. برای اینکه خیالتون راحت شه از قسمت پنل مسیج رو میزنید. این قسمت خیلی به دردمون میخوره در آینده. همونطور که میبینید الان گفته که پروژه ما هیچ اروری توی بخش شماتیک نداشته. حالا با همدیگه میریم که این رو به پی سی بی انتقال بدیم. برای اینکه به محیط پی سی بی انتقال بدیم اول میایم یک فایل پی سی بی برای پروژه خودمون ایجاد میکنیم. برای این کار روی پروژه خودمون کلیک راست میکنیم، add new to the project و پی سی بی رو میزنیم. وقتی که بزنیم توی این قسمت اگر نگاه کنید یه دونه فایل پی سی بی برای ما اومده. میبینید نوشته پی سی بی یک فایل سیاه رنگی هم به این صورت اومده، یعنی اینکه بخش پی سی بی این پروژه هم ایجاد شده. خب میریم توی بخش شماتیکمون یک بار کل این فرآیند رو ذخیره میکنیم، یه اسم میذاریم برای این پی سی بی که ایجاد کردیم. حالا من مثلا پرو پی سی بی دیزاین میذارم. برای اینکه خاناتر باشه از آندرلاین استفاده میکنیم. بچه‌ها این نامگذاریاتون هم سعی کنید خیلی خوانا و تمیز باشه. خب همونطور که میبینید اسمش هم اضافه شد و پروژه ما به صورت کامل سیو شد. بعدش میایم توی قسمت دیزاین آپدیت پی سی بی داکیومنت رو میزنیم. بعد اینجا تمام اتصالات و قطعات ما رو میاره که ما اکزیکیوت رو میزنیم. خب همونجور که میبینید هیچ خطایی توی این بخشمون هم وجود نداره. نشون میده که قطعات تو کتابخونه‌هاشون و
اون ترک هایی که کشیدیم سالم بوده. خب همونطور که میبینیم قطعات ما به محیط PCB مون اضافه شد. قدم بعدی تنظیم ابعاد PCB مون هستش که با توجه به نوع کاف و حالا با توجه به نوع کاربری ما میایم و این ابعاد رو براش در نظر میگیریم. برای تعیین شکل PCB مون 2 تا روش کلی وجود داره که من این 2 تا روش رو بهتون یاد میدم که توی پروژه های مختلف بهتون کمک میکنه. ببینید دوستان، توی روش اول دکمه G رو بزنید. بعد که G رو زدید بیاید تو قسمت Grade Properties و این ابعادتون رو روی 10 میلیمتر تنظیم کنید. بعد که روی 10 میلیمتر تنظیم کنید، الان مربع‌های سیاه رنگی که داخل این شکل شما میبینید 10 میلیمتر در 10 میلیمتر هستن. این نقطه هایی که گرید بندی شدن توی صفحه. بعد میایید دکمه 1 روی کیبوردتون رو بزنید. این حالتی میره که توی PCB تون که میتونید ابعاد این بوردتون رو تعیین کنید. میایید توی قسمت دیزاین، میایم ریدیفاین بورد شیپ رو میزنیم. حالا اگه مثلا تعیین کرده باشیم میتونیم ادیت هم کنیم، حالا میتونیم حرکتش بدیم توی بخش مختلف که فعلا ما با همین ریدیفاین کار داریم. بعد که ریدیفاین رو بزنین یه دونه به علاوه سبز رنگ توی صفحتون ظاهر میشه که هر بار حرکتش 10 میلیمتر هستش. حالا ما میایم این ابعاد رو برای این بردمون 20 میلیمتر در نظر میگیریم. یک بار کلیک چپ رو میزنیم 10 میلیمتر، 10 میلیمتر دیگه یک بار کلیک چپ رو میزنیم، دوباره 20 میلیمتر میام پایین، کلیک چپ رو میزنم، 20 میلیمتر سمت چپ، کلیک چپ رو دوباره میزنم و میام بالا، 20 میلیمتر دوباره کلیک چپ رو میزنم و بعد کلیک راست موس خودم رو میزنم. بعد که عدد 2 رو بزنیم این قطعاتمون هم میاریم اینجا. همونطور که میبینید ابعاد PCB مون الان 20 میلیمتر در 20 میلیمتر تعیین شد. روش اول بود. بریم روش دوم هم با هم دیگه ببینیم. دوستان توی روش دوم تنظیم ابعاد PCB مون میایم مکانیکال 1 یا 13 رو انتخاب میکنیم. بعد از این بالا نوار لاین رو انتخاب میکنیم. بعد میایم اون طرحی که مد نظرمون هست رو میکشیم. حالا من 2 تا نکته هم توی اینجا بهتون بگم. ببینید مثلا من میخوام طرح همین رو 20 میلیمتر در 20 میلیمتر رو بکشم، منتها میخوام گوشه هاش به جای 90 درجه انحنا داشته باشه بردم. ببینید برای این روش خب ببینید الان من بیام و زاویه حرکتم رو تغییر بدم، ببینید به شکل انحنادار برای من میکشه. اگه دکمه شیفت اسپیس رو بزنم ببینید شکل زاویه این خطم عوض میشه. اگه یادتون باشه ما تو شماتیک هم اینو داشتیم. حالا یک بار دیگه شیفت اسپیس رو بزنم میبینید با زاویه 45 درجه این بار میتونم داشته باشم. یک بار دیگه بزنم با انحنا زاویه 45 درجه رو به من میده و یک بار دیگه بزنم همون زاویه 90 درجه رو به من میده. حالا من میخوام با این انحنای کم این بار بیام بردمو بکشم. خب میام اینجا یک بار اینجا کلیک میکنم، یک بار اینجا کلیک چپ میزنم، دوباره کلیک چپ رو میزنم، دوباره کلیک چپ و کلیک راست. خب حالا اینجا رو نکشی، یه بار دیگه میایم اینجا کلیک چپ رو میزنیم، یک بار دیگه میزنیم و کلیک راست رو میزنیم. این قسمت هم درست میکنیم به این صورت، ولی به این صورت میاد درست میکنیم. بعدش چی کار میکنیم؟ بعد دوستان یه بخشی از این رو علامت گذاری میکنیم، بعد کلیک تب رو میزنیم. بعد که کلید تب رو بزنیم تمامش رو برای ما علامت گذاری میکنه. بعد میایم توی قسمت دیزاین، بورد شیپ، define board shape from select object، این رو میزنید. ببینید شکل بورد ما الان به صورت 20 در 20 با انحنا شد. حالا زاویه این انحنا رو هم شما میتونید تغییر بدین. ببینید اگه من کلیک کنم این زاویه انحنا رو من میتونم تغییر بدم. حالا میتونم انحنا رو بیشتر یا کمتر کنم که حالا این رو خودتون میتونید برید و تست کنید. حالا این صفحه، حالا من دکمه شماره 3 رو کیبورد رو میزنم. خب همونجور که میبینید این شکل 3 بعدی قطعات ماست، اینم
شکل سه‌بعدی اون PCB که قرار ما داشته باشیمه. قدم بعدی قبل از اینکه ما بخوایم چینش قطعات و ترک کشیمون رو داشته باشیم اینه که بدونیم که قراره با چه PCB منوفکچری کار کنیم. برای مثال من یه حالت دیفالت اولیه رو با شما پیش میبرم. ببینید این یه سایته که ما میتونیم PCB هامون رو بدیم که برامون چاپ کنه. ببینید یه سری اطلاعات از ما میخواد. من میخوام همین اطلاعات رو توی اول کار با همدیگه تنظیم کنیم که توی آخر کار به مشکل نخوریم. ببینید اول گفته نوع مدار چاپیمون چند لایه باشه. ببینید ما در ابتدا یه برد دو لایه رو در نظر میگیریم. برد دو لایه یعنی چی؟ یعنی اینکه برد ما هم از رو میتونه ترک ها کشیده بشه. بچه‌ها ترک ها همون سیمه، یعنی سیم اتصالات ما هستن. گفتم هم از بالا بتونیم این اتصالات رو داشته باشیم هم از پایین برد، یعنی 2 تا صفحه ما داشته باشیم که هم بالا هم پایینش مس باشه که ما از اون مس‌ها برای اتصالات خودمون استفاده کنیم. بعدش نوع فیبر رو خواسته که ما برای بردهای معمولی از فیبر فایبرگلاس استفاده می‌کنیم. بعدش ضخامت مدار چاپی رو خواسته که تو حالت معمولی 1.6 میلیمتره. خب حالا بیاین همین مورد رو توی PCB خودمون تنظیم کنیم. برای این کار میریم توی قسمت دیزاین، لایر استک منیجر. ببینید دوستان اینجا دقیقا همون توضیحاتی که بهتون دادم رو شما میتونید ببینید. ببینید این تاپ لیر ماست، یعنی اون لایه مسی که میخواد توی بالا برای اتصالات استفاده بشه و اینم باتوم لیر ماست. و حالا این فایبرگلاس ماست که ضخامتش رو خواسته که ما به صورت معمولی که 1.6 میلیمتر استفاده میشه رو به کار میگیریم. همین تنظیمات برای این بخش کافیه. من حالا ذخیره هم میکنم. الان ضخامت برد مدار چاپی ما 1.6 میلیمتر انتخاب شد. حالا قدم بعدی که قدم مهمیه و روی قیمت PCB ما تأثیر میذاره 3 تا تنظیمه که ما در ابتدای کار اونا رو باید با توجه به کاربری بردمون تعیین کنیم. میایم قسمت دیزاین رولز رو میزنیم. ببینید دوستان توی این قسمت یه دونه بخش هست توی الکتریکال کلیرنس. این کلیرنس میاد تعیین میکنه که چقدر این 2 تا ترک ما، این 2 تا سیم کشی ما میتونن به همدیگه نزدیک بشن، با چه فاصله‌ای با همدیگه باشه که این فاصله رو با توجه به توانایی اون PCB منوفکچری که ما میخوایم بدیم این کار رو باید برامون انجام بده میایم تعیین میکنیم. هر PCB منوفکچری هر سایتی که شما برین یه سری توانایی‌هایی داره، یه بخشی داره که توانایی‌های اونجا رو برای ما میگه. می‌بینید قسمت توانایی‌ها میاد به ما میگه توی این بخش مثلا من تا این کلیرنس رو میتونم برای شما بزنم، تا این قطر ترک رو میتونم برای شما بزنم، یا مثلا تا این سوراخ رو میتونم برای شما روی بردتون ایجاد کنم. که این تنظیمات یه تنظیمات دیفالتی داره که همه PCB منوفکچرها میتونن انجام بدن که من همونو براتون پیش میبرم. ولی اگه بردی دارید که حالا حرفه‌ای تر هست باید حتما به این بخش توانایی ها مراجعه کنید و با توجه به اون توانایی هایی که داره بردتون رو اون تنظیماتش رو انجام بدید. حالا مثلا یه بختایی هستش که ما انقدر این تواناییمون حساس میشه که مثلا مجبوریم بردو بدیم به چین، چون اونا مثلا تواناییشون تو این تولید برد مدار چاپی خیلی بیشتره، مثلا اون قطر سوراخ‌کاری که دارن، کلیرنسی که دارن، بیا اینا دقتشون بالاتره. حالا ما یه برد معمولی رو که بخوایم با هم پیش ببریم که همه بتونن بزنن قیمت رو بالاتر نبره، این تنظیماتی که من براتون میزنمه. مثلا اینو من 3 میلیمتر میذارم. البته اون 254 هم میتونه باشه، مشکلی نداره. مورد بعدی قطر ترک ماست که این رو هم من مینیمم 0.3 میذارم. بعد پریفر رو میذارم نیم و حد اکثرش رو میذارم 1 میلیمتر. این هم تعیین میکنه که اون ترکی، این اتصالی که ما میخوایم برقرار کنیم بین این 2 تا قطعه چه قطری داشته باشه. میایم اینو تعیین میکنیم، میگیم از 0.3 میلیمتر تا 1 میلیمتر باشه
پیشنهاد ما، یعنی اون چیزی که ترجیح ماست هم نیم میلیمتر باشه. و مورد دیگه ای که توی قیمت برد مدارشافی تأثیر گذاره همین ویاهای ماست که اون رو هم حالا بهتون توضیح میدم این ویاها چیه. فعلا ابعادش رو میذارم 6 دهم میلیمتر بیرونیش رو توی هر سه تا حالت. این سوراخ ویامونم 3 دهم میذارم. بچه‌ها 3 دهم ابعادیه که دیگه رو قیمت شما نمیاد تاثیر بذاره. مثلا اگه 2 دهم بذاری قیمت چاپتون خیلی میره بالاتر. حالا مثلا 15 صدم بذارین به همون صورت. میبینید الان من 6 دهم گذاشتم این قطر خارجی رو و داخلی رو هم 3 دهم. این سه تا تنظیمات هم تنظیمات مهمیه که توی ابتدای کار بهتر بود در نظر بگیریم با هم دیگه. اوکی میزنم و یک بار دیگه مراحل رو سیو میکنم. دوستان مورد دیگه ای که لازمه توی ابتدای کار بهتون بگم، ما یه دونه رفرنس پوینت داریم که الان ببینید این رفرنس پوینت ما اومده اینجا. برای اینکه ما رفرنس پوینت رو به حالت استاندارد خودش بیاریم و بیاریم گوشه برد خودمون، که برای این کار میایم توی قسمت ادیت، توی قسمت اوریجین ست رو میزنیم. بعد که ست رو بزنیم یه به علاوه سبز رنگ میاد که ما میاریم گوشه بردمون میذاریم. الان رفرنس پوینت ما اومد این گوشه. این میاد چیکار میکنه بچه‌ها؟ این میاد الان دقیقاً ابعادی که توی اینجا داریم رو با توجه به این رفرنس پوینت بهمون میده. ببینید برای مثال الان به من میگه که تو 10 میلیمتر اومدی بالاتر. مثلا نگاه کنید دی وای رو نگاه کنید اینجا، ببینید 10 میلیمتر، 20 میلیمتر، ببینید قشنگ به من میگه 30 میلیمتر. حالا این کمک میکنه موقعی که ما میخوایم اون چینش رو انجام بدیم. این رفرنس پوینت به کمک ما میاد که کارمون دقیق‌تر و حساب شده تر باشه. قدم مهم بعدی چیدمان قطعاتمون داخل این PCB مونه با توجه به شماتیکمون. ببینید دوستان، حالا چون این یه برد کوچیک قطعاتمون کمتره، شاید لازم نباشه این روش که الان میخوام بهتون یاد بدم رو انجام بدین براش. خیلی ساده میتونید بچینید و ترکشیتون رو انجام بدین. ولی برای بردهای بزرگتر که حتما بردهای بزرگتری خواهم بود در آینده که شما روشون کار میکنید، این روشی که بهتون میگم خیلی میتونه بهتون کمک کنه. پس با دقت این روش رو با هم دیگه میریم که یاد بگیریم. ببینید دوستان، توی این نوار بالا توی پروژه PCB مون یه بار کلیک راست میکنیم، اسپلیت ورتیکال رو میزنیم. صفحمون به 2 تا قسمت تقسیم میشه. ببینید صفحمون که به 2 تا قسمت تقسیم میشه، یه بخشش شماتیک ماست، یه بخشش هم PCB ما. در ابتدا از نوار تولز این کراس سلکت مودتون حالت فعال باشه. میبینید در برای من فعاله. میبینید یه مربع دورش هست که نشون میده الان تو حالت فعال خودشه. اگه فعال باشه من روی هر کامپوننتی که کلیک کنم توی اونور میبینید اون کامپوننت انتخاب میشه. ببینید الان برای مثال میبینید رو رگولاتور کلیک میکنم، روی هر کامپوننت که کلیک کنم توی این بخش برای من نشون داده میشه. حالا من توی این بخش میتونم بیارم توی این قسمت چیدمان خودم رو انجام بدم. ببینید توی محیط PCB خودتون یک بار که کلیک کنید دکمه جی رو بزنید، از 10 میلیمتر حالا بیارید این گریدتون رو کمتر کنید، مثلا 1/10 میلیمتر کنید که این حرکتی که میکنید با کمترین میزان این قطعتون حرکت کنه. الان 1/10 میلیمتر میتونه تغییرات حرکتی من ثبت بشه توی اینجا. خب ببینید یک روش که به این صورت بود که میزدیم و اینور به این صورت نمایش میداد. دوستان ببینید اگه برد ما حالا خیلی بزرگتر باشه، این قطعات ما خیلی زیادتر باشن، ما حتی وقتی اینو کلیک میکنیم خیلی سخته که بریم دنبال اون قطعه‌ای بگردیم که علامت گذاریش انجام شده. برای این کار من یه روش دیگه بهتون یاد میدم. ببینید میایید روی این بردتون برای مثال این رگولاتورتون رو انتخاب کنید. بعد که انتخاب کردیم میایید توی محیط PCB خودتون یک بار کلیک که بکنید. ببین من الان اومدم روی محیط PCB یه بار کلیک کردم، بعد میام توی قسمت تولز، بعد توی قسمت تولز کامپوننت پلیسمنت رو میزنم، بعد ریپوزیشن سلکت کامپوننت رو میزنم. ببینید میاد اون قطعه ای رو که من توی شماتیک خودم سلکت کرده بودم رو توی این بخش PCB به صورت سلکت شده برای من میاره. حالا میتونم برای هر جایی توی برد PCB که میخوام این رو قرارش بدم. یک بار دیگه با همدیگه انجام بدیم. ببینید برای مثال من میام این قطعه رو من میخوام
این قطعه رو که یک بار روش کلیک کردم میام رو محیط PCB، یک بار رو محیط PCB کلیک میکنم. چرا این یه بار اینجا کلیک میکنم توی این محیط؟ که بیاد توی این صفحه، بیاد توی بخش PCB من. الان به دو قسمت تقسیم کردم دیگه. بعد که اومد توی این بخش من، میام توی قسمت Tools Component Placement Reposite Select Component رو میزنم. میبینید الان این کامپوننت رو برای من انتخاب میکنه. خب حالا با هم دیگه بریم توی بخش PCB خودمون. ببینید دوستان، توی اینجا یه روشی بهتون یاد بدم. ببینید وقتی که من کلیک چپ میکنم روی این قطعه، میتونم هر جایی که دلم میخواد توی اینجا بیام اینو قرار بدم. حالا که کلیک چپ رو نگه داشتم، اگر اسپیس رو بزنم، این قطعه من به اون جهتی که من میخوام میچرخه. مثلا من الان میخوام این رو به این صورت بذارم توی این قسمت. میخوام حالا این قطعم رو برای مثال بذارم نزدیک این رگولاتور خودم. خب و قطعه بعدیم رو ببینید دوستان، یه دونه ما توی اینجا خطوطی رو میبینیم که این خطوط نشون میده که این اتصالات قراره به این صورت باشه. این خطوطی که توی صفحه هست رو میگم. میبینیم یه خطوطی توی صفحه مشاهده میکنیم. خب برای اینکه اتصالات ما برای این رگولاتور انجام بشه، این خازن‌ها رو خیلی میارم نزدیک پایه ها قرار میدم. دوستان خازن‌های حذف نویز باید خیلی خیلی نزدیک اون پایه باشن، چون اگه دور باشن از اون پایه، حالا در آینده تو آموزش ادوانس بهتون میگم که این نکات خیلی مهمی هستش که ما باید رعایت کنیم، چون اگه دور بشن اون خاصیت سلفی باعث میشه که اون خازن‌ها دیگه اثر حذف نویز خودشون رو نداشته باشن، که حالا من تو آموزش‌های بعدی اینو به شما کامل یاد میدم. بچه‌ها یک بار روی این کلیک چپ کنید، میتونید جاش هم به این صورت درست کنین که قشنگ روی قطعات دیگه قرار نگیره. بچه‌ها یادتون باشه زمانی که میخواید این رو تغییر بدین جاشو، ممکنه که به لایه‌های دیگه‌ای، مثلا من میخوام این رو تکون بدم، می‌بینید رگولاتور تکون می‌خوره، میخوام این تکون بخوره دیگه. توی اینجور مواقع بیاین از اینجا این لایه، این تاپ اوورلی دیگه، خب این تاپ اوورلی رو انتخاب کنید. حالا که تاپ اوورلی انتخاب کردین، این دیگه میدونه که شما انتخابتون تاپ اوورلی بوده، نه اون قطعه. خوب شد که این هم اینجا پیش اومد که بهتون بگم، چون نکته مهمیه. خب حالا من این رو هم اینجا میذارم، حالا این رو هم میارم به این صورت توی اینجا قرار میدم. خب دوستان، یه نکته دیگه ای که هستش، ما میخوایم چینش قطعاتمون به صورت کاملا الاین شده با هم دیگه باشه، یعنی این خازن‌ها دقیقاً زیر هم قرار بگیرن. برای این کار من 2 تا روش بهتون یاد میدم. ببینید یه روش اینه که بیایم این دوتا رو علامت گذاری کنیم، بعد بیایم این توی این نوار بالا روی این الاین کلیک راست کنیم، بعد حالا ما می‌خوایم الاین به صورت هورایزونتال باشه دیگه. خب پس میایم این رو انتخاب میکنیم، بعد میگیم مثلا توی وسط، از وسط این قسمت بیاین اینا الاین بشه. میبینید الان از اون نقطه‌ای که من علامت گذاری کردم اومد اینا رو الاین کرد. این یه روشه. یه روش دیگه که من خودم حالا این روش رو بیشتر استفاده میکنم اینه که من الان روی این قطعه کلیک چپ میکنم. ببینید الان به راحتی این قطعه رو میتونم تکون بدم دیگه. حالا در عین اینکه کلیک چپ رو نگه داشتم، کلید کنترل رو هم فشار میدم. ببینید وقتی که میام زیر این، به من با 3 تا خط نشون میده که این از 3 جهت الان با قطعه بالایی به صورت الاین قرار گرفته، که من اینجا کلیک چپ رو ول میکنم. ببین الان این دوتا دوباره به صورت الاین شده قرار گرفتن، که این روش به نظرم راحت تر باشه. باز حالا شما اون روشی که خودتون راحت تری رو انتخاب کنید. یه نکته مهم دیگه ای هم که هستش، زمانی که دارین برد خودتون رو طراحی میکنین، ما بهتره که قطعات و ترک هامون به این لبه های برد نزدیک نباشه. به خاطر همین من همیشه تو شروع طراحی بردم میام این تاپ اوورلی رو انتخاب کنم، بعد لاین رو انتخاب کنم، بعد گریدم هم میذارم روی 1 میلیمتر. قانونی که هسته، شما از اطراف بردتون قطعاتتون 1 میلیمتر فاصله داشته باشه و ترکاتون تا 2 میلیمتر. یه استاندارد خوبیه که شما در ابتدای طراحیتون رعایت کنید. ببینید دوستان، وقتی من 1 میلیمتر میذارم گریدم رو، الان هر حرکت موس من 1 میلیمتره. ببینید این رفرنس پوینت من، وقتی من رو رفرنس پوینتم X و Y رو این گوشه نگاه کنید، 0 و 0. ببینید 0 و 0. من یک بار که میام بالا
ایگرگ من میشه 1 میلیمتر. یک بار هم میام سمت راست، ایکس هم میشه 1 میلیمتر. بعد یک بار کلیک میکنم، میام اینجا یک بار دوباره کلیک چپ میکنم، دوباره میام اینجا یک بار دیگه کلیک چپ میکنم، میام دوباره اینجا یک بار دیگه کلیک چپ، یک بارم اینجا کلیک چپ میکنم. به این صورت یه باندری من برای خودم تعیین کردم که حواسم باشه قطعاتم توی این حد فاصل نرن. حالا یک دونه دیگه هم مثلا تعیین میکنیم. حالا این بورد کوچیک من برای تست البته این رو براتون آوردم، حالا این تو بوردای بزرگ ولی لازمه. حالا مثلا این قطعمون که حالا این البته کانکتورها حالا با توجه به اون کاربری و قابتون اگه لبه برد باشن اشکالی نداره، ولی قطعاتمون رو با توجه به این باندری میایم تنظیم میکنیم. یک دونه دیگه هم میکشیم، حالا این بار تو فاصله 2 میلی با همین قانونی که بهتون گفتم. این بار برای ترک هامون که دیگه ترک هامون توی اون حد فاصل نیان. این به کمک میکنه به ما که برد استانداردتری داشته باشیم. این نکته هم حیف اومد بهتون نگم. خب دوستان، تا اینجای کار برد ما به این شکل شده. حالا بریم که ببینیم که این اتصالات رو چطور برای بردمون بکشیم که خیلی هم مهم هستش. اتصالات ما، ترک های ما که به چه صورتی اونا رو بکشیم. ببینید دوستان، برد ما 2 تا صفحه داره. برد ما 2 لایه است. ببینید این یک لایشه و یه دونه هم لایه این زیره که هر 2 تا لایه ما میتونیم ترک و اتصالات خودمون رو داشته باشیم. ببینید دوستان، برای کشیدن اتصالاتمون ما 2 تا صفحه این پایین داریم. یکیش نوشته تاپ لیر، یکیش هم نوشته باتم لیر. خب ببینید تاپ لیر میشه این صفحه بالایی برد ما، صفحه قرمز رنگ ما، صفحه‌ای که اتصالاتش به صورت قرمز رنگه. ما میایم این تاپ لیر رو انتخاب میکنیم، بعد میایم از این نوار بالا لاین رو انتخاب میکنیم. این یک راهشه دوستان، ولی من پیشنهاد میکنم به جای اینکه از این نوار بالا انتخاب کنید کنترل W رو بزنید. ببینید کنترل W رو هم بزنید لاین برای ما میاد. ما باید این کلیدهای میانبر رو یاد بگیریم، خیلی مهمه، کار ما رو خیلی حرفه‌ای‌تر نشون میده چون که سرعت میبخشه به کار ما و سرعت هم تو کارهای مهندسی یکی از پارامترهای خیلی مهم هستش. خب دوستان، حالا بهتره که من گریدم بیارم پایین، چون ببینید الان 1 میلیمتر خیلی حرکتش بزرگه برای این بخش. من میارم توی برای مثال 1/10 میلیمتر میذارم. وقتی که میخوایم ترک رو بکشیم، بذارید من زوم کنم و این نکته رو بهتون بگم. ببینید وقتی میایم وسط این پد یه دایره سبز رنگ شکل میگیره. وقتی که دایره سبز رنگ رو دیدیم یک بار کلیک چپ رو میزنیم. وقتی کلیک چپ رو بزنیم ببینید قشنگ فیلتر میکنه که این اتصالات باید به کجا وصل بشه. میبینید الان من به اینجا میتونم وصل کنم و به اینجا. خب میام اینجا. خب اولین قدممون اینه که ما ترک‌های 90 درجه نباید داشته باشیم. حالا دلایلش رو در آینده بهتون توضیح میدم، به خاطر حالا اختلالاتی که توی سیگنال‌های سرعت بالا ایجاد میکنه برای ما. به خاطر همین شیفت اسپیس رو میزنیم. این ترک ما الان با انحناه که حالا ما بعضی ترک هامون رو در آینده میفهمیم که چرا باید با انحنا بکشیم. ولی حالا چون تو ابتدای کار هستیم من این 45 درجه رو انتخاب میکنم. خب میخوام از اینجا بکشم به اینجا. بهتره که همیشه وقتی که داریم ترکمون رو میکشیم یه سری قوانین رو رعایت کنیم و یکیش اینه که این ترک وقتی که میخواد بیاد حداقل ناپیوستگی رو داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی که الان ببینید این زاویه‌های 90 درجه هرچی کمتر باشه تو کار ما رو حرفه‌ای‌تر نشون میده. حالا من بهتون یاد میدم که چطور این زاویه 90 درجه رو به حداقل برسونید. برای مثال توی این مورد الان من یک بار کلیک چپ کردم، تب رو بزنم کل اون ترک رو انتخاب میکنه. بعد از قسمت پراپرتیز میبینید که نیم میلیمتر رو انتخاب کرده. چرا نیم میلیمتر رو انتخاب کرده؟ چون اگه یادتون باشه ما تو رولز ها تعریف کردیم که قطر ترک ما اون چیزی که مد نظر ماست نیم میلیمتر باشه. حداقل 3 میلیمتر دهم میتونیم انتخاب کنیم و حد اکثر هم 1 میلیمتر. هرچی که این وسط قرار بدیم
اون حالت دیفالتی میشه که برای ما میاد انتخاب میکنه با زدن کنترل W. حالا ما میتونیم قطر این ترکمون رو عوض کنیم، مثلا میتونیم کنیم 1 میلیمتر، یا مثلا توی اینجا من 9 میذارم که قشنگ با این پد من مچ باشه. این میشه ترکی که حالا ما برای تاپ لایر میتونیم داشته باشیم. خب حالا من دومیشم میکشم، دوباره ببینید دایره سبز رنگ میاد. خب یک بار کلیک چپ میکنم و میارم دوباره دایره سبز رنگ هست، یک بار دیگه کلیک چپ رو میزنم. بعد برای اینکه از حالت ترک کشی هم بره یک بار کلیک راست رو میزنم. میبینید ترک بعدیمونم به این صورت کشیدیم. حالا چطور ما میتونیم ترک باتم لیر داشته باشیم؟ میریم که با همدیگه داشته باشیم این مورد رو هم. حالا میریم که ترک باتم لیر رو هم با همدیگه داشته باشیم. زمانی که ما میخوایم یک اتصال رو توی تاپ لایر ببریم، خب خیلی ساده یه دونه ترک از اینجا میایم میکشیم و بر همون اساس حالا شما نگاه کنید میبینید این لایه به صورت یه مس بریده میشه و این دوتا رو به همدیگه اتصال میده. ولی زمانی که ما میخوایم از صفحه زیری برای اتصالات خودمون استفاده کنیم، باید از ویا استفاده کنیم. یعنی ویا میاد چیکار میکنه؟ ویا میاد یک سوراخ توی برد ما ایجاد میکنه و این اتصال، این ترک بالا رو میبره به ترک پایین، میبره به پایین اتصال میده. حالا ما از اون پایین میتونیم اون ترک خودمون رو به اون نقطه‌ای که میخوایم بکشیم. حالا من یه نمونه رو بهتون بگم کامل متوجه میشید. برای مثال الان من توی این برد میخوام از این نقطه بیام از لایه زیری این اتصال رو به این نقطه انجام بدم. ببینید دوستان، میام اینجا دایره سبز رنگ اینجا میشه، یک بار کلیک میکنم. وقتی که کلیک میکنم یک بار دیگه میام توی اینجا کلیک چپ میکنم، میام اینجا. حالا من میخوام از اینجا از لایه زیری برم اتصالم رو انجام بدم، از لایه باتم لایر. یه راهش اینه که توی کیبوردتون دکمه منفی رو فشار بدید. دکمه منفی رو فشار بدید میبینید یه دونه ویا برای شما ایجاد میشه. حالا اگر یک بار کلیک چپ کنم این ویا میاد اینجا برای من نصب میشه، یا هر جایی که دلم بخواد میبرم این ویا رو نصب میکنم. دوستان ببینید الان من این ویا رو اینجا نصب کنم، ببینید لایه ترک بعدی من آبی رنگه. یعنی چی؟ یعنی از زیر برد این اتصال میخواد بره به این نقطه وصل بشه. الان شما تو نمای 3 بعدی نگاه کنید تا اینجا از رو رفته، بعد اتصال بعدی از طریق این ویا اومده، ببینید از زیر برد ادامه پیدا کرده. یک نکته رو هم اینجا بهتون بگم در رابطه این ویاها. ببینید دوستان توی شکل 3 بعدی ما اگر نگاه کنید این ویای ما روش رنگ نیومده. ما میتونیم ویاهامون رو هم حالتی باشه که روش رنگ نیاد، هم حالتی باشه که روشو این چاپ سبز رنگ روی این ویا هم بیاد. خب دوستان برای اینکه بیاد همینجا من نکتهشو بهتون بگم. یک بار روی این ویامون کلیک میکنیم، بعد میریم تو قسمت پراپرتیز. بعد تو قسمت پراپرتیز یه بخشی داره این قسمت سولدر مکس اسپنشن. میایم این رو تو حالت منوال میذاریم و تند میکنیم، این دوتا تیک رو میزنیم. ببینید دوستان وقتی که من این دوتا تیک رو میزنم شکل ویا یه مقدار تغییر میکنه و حالا اگر تو حالت 3 بعدی برم چاپ سبز رنگ روی ویا هم اومده. اینطوری میتونیم، بهتره که حالا من خودم همیشه تو کارام این ویاها رو تند میکنم، یعنی روش رو میگم که چاپ سبز رنگ بیاد، خیلی کار تمیزتر نشون میده. حالا من یک بار روی این کلیک چپ میکنم، تب رو میزنم دوبار، بعد دیلیت رو میزنم که کامل دیلیت بشه، چون میخوام یه روش دیگه ای رو توی این کار بهتون یاد بدم. روش دوم اینه که ما بیایم ترک رو بکشیم. ببینید اول میام اینجا دایره سبز رنگ میاد، میام اینجا یه بار کلیک چپ میکنم، بعد کلیک راست میکنم که از حالت ترک کشی خارج بشه. بعد دوستان یه راه دیگه اینه که بیاین از این بالا اینجا ویا رو انتخاب کنید. بعد که انتخاب کردید الان تند نیست. چرا تند نیست؟ چون یه لایه سبز رنگ اگه نگاه کنید دور ویاتون اومده، لایه بنفش رنگ ببخشید. خب بیاین شما تب رو بزنید
این یه نکته خیلی مهمه، دوباره اینم یاد بگیرید. تب رو بزنید. تب رو که بزنید یه گزینه پاز میاد. توی این حالت حالا هم میتونید این ویای خودتون رو ابعادش رو عوض کنید. برای مثال من میخوام ابعاد 6 میلیمتر باشه در 3 خب اینجا گفته قطر اون سوراخ ویامون و اینجا هم گفته اون رینگش، یعنی قطر خارجیش. خب بعد میام اینجا از قسمت منوال تنت رو هم میزنم که ویام تنت بشه. بعد که این تنظیمات رو براش انجام دادم میام اینجا و یک بار روی این کلیک میکنم. یک بار روش کلیک کنم میبینید ویام شکلش تغییر کرد، تنت شد، یعنی رنگ چاپ سبز این بار میاد روی ویا. بعد میارم و روی این نقطه میبینید قشنگ میفته اینجا، یک بار میزنم. وقتی که میزنم این ویای من دقیقاً جنسش میشه همین اتصالی که اینجا هست، یعنی نت C1 آندرلاین 2. حالا میتونم از لایه باتم لیر رو اینجا انتخاب کنم، کنترل W رو بزنم، یک بار روش کلیک کنم و بیارم اینجا اتصال رو انجام بدم. این 2 تا روشی بود که ما با ویاها میتونیم کار کنیم. دوستان من میام اتصالای دیگه‌مونم دوباره میکشم از اول، دوباره میام این قسمت. خب تاپ لیر رو انتخاب میکنم، کنترل W رو میزنم، دایره سبز رنگ ایجاد میشه. یک بار اینجا میام کلیک میکنم، کلیک چپ میکنم، دوباره میام اینجا هم کلیک چپ میکنم، این اتصال رو هم انجام میشه. بچه‌ها میتونید ترکتون رو بعد اینکه بس شد هم این بیاین کلیک چپ کنید، برای مثال این تنظیمات رو روش انجام بدیم. میبینید من الان با کلیک چپ اینو آوردم وسط این قرار دادم. حالا برای اینکه شکلش یه مقدار قشنگ‌تر شه قطر این ترک رو بیشتر میکنیم، مثلا میذارم 9 بعد حالا ما میتونیم این ویامونم قطرش رو بزرگتر کنیم. میایم تو قسمت پراپرتیز اینم میکنیم 1 میلیمتر. بچه‌ها یک نکته مهم دیگه اینه که نیایید برای هر ویاتون یک ابعادی رو در نظر بگیرید. یعنی اگه 3 دهم 6 دهمه و مثلا یه ویای بزرگتر هم داشته باشید نیم یک، دیگه بیشتر از 2-3 حالت نشه. این توی چاپ خیلی تاثیرگذاره. این الان میبینید از من خطا گرفت اگه نگاه کنید. چرا؟ چون تو رولزم تعریف کرده بودم که این ویای من حداکثر قطرش میتونه 6 دهم باشه. میبینید حداکثر قطر خارجی میتونه 6 دهم باشه. به خاطر اینکه الان من اومدم یک کردم از من خطا گرفت. حالا اگه DRC هم بگیریم این خطا رو نشون میده به ما. حالا برای اینکه این درست بشه مثلا من میام میگم این 1 میلیمتر باشه حداکثر قطر خارجی و حداکثر قطر داخلی رو نیم میگیرم. اپلای. اوکی، ببینید اون خطاهایی که از من گرفته بود برطرف شد. میام قطر، ببینید دوباره کل قطعه رو گرفت. ولی اگه من بیام باتم لیر رو انتخاب کنم فقط ترک رو میگیره. تب رو میزنم کلش رو انتخاب کنه، قطر اینم میذارم دوباره 9 دهم که ترک های قدرتمندتری داشته باشیم، بتونن جریان های بیشتری رو عبور بدن. خب بریم که مرحله بعدی کارمون رو با هم دیگه داشته باشیم. توی این مرحله میریم که برای برد خودمون پلیگان بکشیم و با مفهوم پلیگان بیشتر آشنا بشیم. برای این کار من ابتدا میام گراندم رو برای تاپ لیر تا این بخش میکشم، بعد میام این گراندم رو از این نقطه دکمه منفی روی بردم رو میزنم که یه دونه ویا ایجاد بشه، بعد کلیک چپ و کلیک راست میکنم. خب ببینید دوستان الان که من میخوام پلیگان رو بکشم، اولا که 2 تا راه رو بهتون یاد میدم که پلیگان رو بکشید، یکیش به صورت دستیه یکیش به صورت اتوماتیک. ببینید دوستان الان من اومدم این گراندم رو به لایه زیری با این ویا وصل کردم، ولی نمیخوام با ترک بیارم گراندم رو به این نقطه وصل کنم. چرا؟ چون من میخوام اتصال گراندم خیلی قدرتمند باشه، خیلی قوی باشه. برای اینکه این حالت پیش بیاد من میام یک صفحه رو کلاً به گراند اختصاص میدم که اون صفحه رو به این صورت توسط پلیگان ما میکشیم. پلیگان چیه؟ پلیگان یک صفحه مثل که میاد کل ابعاد برد ما رو در بر میگیره. خب برای این کار من میام توی قسمت پلیس، بعد توی پلیگان کور، میبینید توی این قسمت این رو انتخاب میکنم. وقتی که این رو انتخاب میکنید
یک به علاوه سبز رنگ توی موستون نشون داده میشه. من این باتم لیر رو انتخاب کردم چون میخوام اون صفحه مسی بزرگم که پلیگان نام داره توی صفحه زیری کار من باشه و میام پلیگان رو به این صورت میکشم، کلیک چپ میزنم، یه دونه صفحه سفید رنگ برام. میام اینجا دوباره کلیک چپ میزنم، میام اینجا این گوشه دوباره کلیک چپ، میام دوباره توی این گوشه برد خودم یک بار دیگه کلیک چپ، کلیک راست رو میزنم. دوبار که کلیک راست رو بزنم میبینید دوستان کل این پلیگان من اومد این صفحه رو کلا گرفت. حالا من دوبار که روی این پلیگان بزنم میام میگم که جنس پلیگان من به کدوم نت وصل باشه. میبینید الان که به هیچ نتی وصل نیست، میبینید نو نت بود. میام اینجا میگم GND باشه. الان این پلیگان من کلا جنسش GNDه. برای اینکه این حالت سبز رنگش بره میایم تو قسمت تولز، پلیگان پیورز، بعد ریپر آل رو میزنیم. وقتی که من بزنم الان کل این صفحه پلیگان من به گراند اتصال پیدا کرده. میبینید دوستان به صورت به علاوه اومده به این گراند من اتصال داده شده. به این صورت الان صفحه باتم لیر من یک پلیگان بزرگ از مسه که به نت گراند من اتصال داده شده. یعنی این گراند با این گراند الان اتصالش توسط پلیگان انجام شده. حالا همین پلیگان رو ما برای تاپ لیر هم باید داشته باشیم. جنس اونم دوباره از جنس GND باید باشه که حالا این که جنسش چی باشه رو در آینده که حالا برداتون چند لایه شد متفاوت میشه، همشون حالا گراند نمیشه، ولی تو بردهای دو لایه بهتری که گراند باشه، از طرف حذف نویز بهتری رو برای ما ایجاد میکنه. حالا توی این مرحله میریم به کمک تاپ اورلی که همون بخش از PCB ماست که به صورت سفید رنگ ما توی بوردهای PCB مون میبینیم که چاپ راهنما میگم. میبینید الان C1 G1 اینا همشون به صورت تاپ اورلی هستن که به صورت سفید رنگ تو PCB مون میتونیم ببینیم که توضیحات کاملش رو تو بخش کتابخونه ها بهتون دادم که این گوشه میذارم، حتما اون دوتا آموزش رو هم ببینید، خیلی مهمه، نکات واقعا خوبی رو هم اونجا گفتم. خب حالا میایم تاپ اورلی رو انتخاب میکنیم، از این نوار بالا استرینگ رو میزنیم و میاریم یک مثبت منفی اینجا مینویسیم که وقتی که بردمون چاپ شد قشنگ اینا برای ما مشخص باشه که هر بخش چه کاری رو برای ما میخواد انجام بده. قشنگ توضیحاتی که مد نظر خودمون رو میایم اینجا مینویسیم. بچه‌ها توی حالا ورژن های پایین‌تر شما نمیتونستید از تصاویر توی PCB تون استفاده کنید، بعد حالا با یه روش‌هایی اون تصویرتون رو، اون برندتون رو میآوردید، ولی توی ورژن 2023 به بالای آلتیوم فکر میکنم این قابلیت اضافه شد که شما میتونید حتی اون آرم یا اون QR کد یا هر چیزی دیگه ای رو که شکل خاصی داره هم به بوردتون اضافه کنید. اینم بهتون یاد میدم. میایم تاپ اورلی رو انتخاب میکنیم، از توی قسمت پلیس گرافیک رو میزنیم، بعد که گرافیک رو زدیم میگیم که تو چه قسمتی میخوایم این گرافیک قرار داده بشه. برای مثال من این بخشم خالیه، میذارمش این بخش، مثلا به این صورت اینجا قرارش میدم. بعد میگه چه شکلی، حالا ما لوگو پرو PCB رو میاریم، بعد حالا میگه به صورت فقط حالا حروف نمایش داده بشه یا برعکس اینورت لولش باشه، که حالا من فقط میخوام این حروفش نمایش داده بشه، دقتش رو بالاتر در نظر میگیرم و اوکی رو میزنم. ببینید اون شکل رو هم میاره برای من به این صورت اینجا نمایش میده. یعنی شما الان PCB منو ببینید، میبینید این لوگو قشنگ اینجا قرار داده شده و اینو حالا شما چاپ هم کنید این لوگوتون قشنگ اینجا قرار داده میشه. حالا برای اینکه شکل قشنگ تری داشته باشه من این لوگو رو میارم میذارم این گوشه به این صورت، شکل کارمون تمیزتر در بیاد.
نکته دیگه که وجود داره که تو داکیومنت ها خیلی میتونه بهتون کمک کنه، این بورد آوتلاین شکلتونه که حالا ما اومدیم توی ابتدا که داشتیم تنظیم میکردیم ابعاد پیسیمون رو، این رو کشیدیم. خب برای اینکه حالا اسمش رو متعارف تر کنیم ما از مکانیکال 1 استفاده کردیم. میایین این گوشه کار یک بار روی اینجا کلیک میکنین، اینجا لایه های مختلف بردتون رو بهتون نشون میده. این مکانیکال 1 رو دوبار روش کلیک میکنیم و حالا اسمشو میذاریم بورد شیپ که حالا این تو داکیومنت ها بهتره که عناوین مفهومی تری باشن، یعنی مناسب تری باشن. خب ببینید الان مکانیکال بورد شیپ تغییر نام پیدا کرد. حالا مثلا ما میتونیم اسمشو هرچی که دلمونم میخواد بذاریم، ما مثلا بهتره که اصلا بذاریم بورد آوتلاین، اینجوری شاید بهتر هم باشه. ببینید الان شد بورد آوتلاین. هم نکته دیگه ای بود که لازم بود بهتون بگم. خب دوستان این پلیگان رو من یه روش دستی براتون بهتون یاد دادم، یه روش اتوماتیک هم داره که اونم با هم دیگه بریم یاد بگیریم. ببینید برای روش اتوماتیک میایید از قسمت تولز پلیگان پیورز میایم و میرید توی پلیگان منیجر خودتون. بعد توی پلیگان منیجر خب میایید توی قسمت نیو پلیگان فرام، یک بار اینو میزنید، این بار میزنید بورد آوتلاین، بورد آوتلاین انتخاب میکنید. نتمون میخوایم گرام باشه، این باتوم لیر رو که خودمون کشیدیم به صورت دستی میخوایم تاپ لیر باشه روی نت گران. بعد حالا اینها رو ریموو دد کوپر رو میزنیم. حالا بهتون میگم این ریموو دد کوپر چیه تو شکل. بعد دیگه گزینه تنظیمات خاصی دیگه ای نداره، میایم اینجا اپلای رو میزنیم یس. ببینید دوستان به صورت اتوماتیک اومد پلیگان رو برای ما با توجه به ابعاد بردمون کشید. میبینید خودش اتوماتیک اومد این کار رو برای ما انجام داد. حالا دوستان ببینید شاید این مد نظر ما نباشه که ما تا انتهای خطوط بردمون پلیگان کشیده شه، این درست نیست. باید یه فاصله ای وجود داشته باشه. برای اینکه این فاصله رو ایجاد کنیم میایم از قسمت دیزاین رولز رو میزنیم، میایم توی قسمت مانیفکتچرینگ بورد آوتلاین کلیرنس، میایم یک نیو رول ایجاد میکنیم. بعد میریم توی نیو رولز خودمون، بعد میگیم که مثلا میخوایم 1 میلیمتر فاصله باشه، 1 میلیمتر رو انتخاب میکنیم، اینتر رو میزنیم، اپلای اوکی رو میزنیم. بعد که اوکی رو زدیم میایم دو قسمت تولز پلیگان پیور و ریپور آر رو میزنیم. ببینید دوستان الان از اطراف بردمون 1 میلیمتر خودش به صورت اتوماتیک فاصله ایجاد کرده از پلیگان. اینطوری خیلی مناسب تره، چون این بردها رو که برش میدن حتما باید ترک هامون حواسمون باشه، قطعاتمون حواسمون باشه، پلیگان حواسمون باشه که 1 میلیمتر فاصله داشته باشه از این ابعاد انتهایی برد تا اتصال ناخواسته ایجاد نشه. اینم پلیگان به صورت اتوماتیکه، خیلی خوب و کاربردی هستش. حالا میریم سراغ قسمت پایانی کارمون، جایی که حالا باید این قوانینی که توی برد حاکم بوده رو چک کنیم رعایت کردیم یا نه. برای این کار ابتدا پروژمون رو سیو میکنیم، بعد میایم توی قسمت تولز دیزاین رول چک رو میزنیم، بعد میزنیم ران دیزاین رول چک که اینجا میاد خطاهای بردمون رو بهمون نشون میده. خب حالا ما باید دونه دونه این خطاها رو رفع کنیم تا این قسمت توتال به 0 برسه. دوستان برای این کار توی ورژن های مختلف آلتیوم ممکنه که یه سری خطاها وجود داشته باشه، به خاطر اون یک روشی رو بهتون میگم که بهتره که از این روش بیاین استفاده کنیم. میایم برمیگردیم توی پی سی بی مود، از توی قسمت پنلز میایم مسیجز رو انتخاب میکنیم. بعد که انتخاب کردیم اینجا کل اون خطاها برای ما نمایش داده شده. ما میایم روی هر کدوم که دوبار کلیک کنیم میاد دقیقاً به ما نشون میده اون خطا رو. خب ببینید اولین خطایی که نشون داده به ما گفته یکی از ترکاتون اتصال نداشته، یعنی این 3.3 ولت باید اتصال میخورده به این 3.3 ولت اینجا و ما فراموش کردیم که این کارو کنیم. خب میایم کنترل W رو میزنیم و همین ابتدای کار این ترک رو به اینجا
وصل میکنیم. بهتره که برای اینکه کارتون تمیزتر شه بیاین توی قسمت تولز، پلیگان پیورز، شلف رو بزنید. بعد که شلف رو بزنید اون دوتا پلیگان شما از اینجا نمایشش میره، دیگه نمایش داده نمیشه. بعد حالا اینجا میایین ترکتون رو اینجوری وصل میکنین. حالا قطرش هم ما میذاریم 9 چون ترک پاوره، بهتره که قوی باشه. بعد که این اتصال رو انجام دادیم میایم دوباره توی تولز و ریستور میکنیم اون دوتا رو. بعد دوباره توی تولز ریپر آل رو میزنیم که دوباره بیاد بر اساس این ترک یک بار دیگه پلیگان هامون رو بکشه برامون. خب حالا میریم سراغ خطای بعدی که داشتیم، این رو که رفع کردیم. خب خطای بعدی که ما داریم سیلک تو سولدر ماس کلیرنس. خب برای این خطا ما باید بیایم این رولزش رو اصلاح کنیم که میایم توی قسمت دیزاین رولز و توی اینجاست ببینید سیلک تو سولدر ماس کلیرنس توی قسمت منیوفکچرینگ میایم اینجا این رو میذاریم 1 دهم که دیگه از ما خطا نگیره. من همیشه ابتدای کارم این رو اصلاح میکنم. این کار رو هم انجام دادیم. دوباره میایم تو پنل مسیج هامون. خب سیلک تو به نظر میاد که دیگه خطای دیگه ای نداشته باشیم چون که بقیهش سیلک تو سولدر بود. البته یک خطام اینجا داریم که بورد آوتلاین رو از ما خطا گرفته، احتمالا به خاطر اینی که این قطعمون اومده هم به بورد آوتلاینمون خورده و هم خارج از بورد قرار گرفته. پس میایم این رو هم تا این قسمت میکشیم عقب که داخل بردمون باشه، میذاریم مثلا اینجا. خوب شد که حالا این خطا هم وجود داشت. یک بار دیگه از تولز شلف میکنیم و ترکاش هم دوباره میکشیم چون به صورت خودکار میبینید چون من نکته رو جابجا کردم به صورت خودکار ریراوت نکرده. البته روشی داره که به صورت خودکار این کار رو انجام بده، اونم بهتون یاد میدم تو تنظیمات و اون رو تنظیم کنیم. خب حالا اسمش هم من میارم اینجا، یه مقدار اندازش رو کوچیک‌تر میکنم که با اون لوگومون در تداخل نباشه. تاب اوورلی رو انتخاب میکنم که به علاوه سلکت شه نه قطعم. اینا رو هم میارم اینجا. خب به نظر میاد که دیگه خطایی نداشتیم. بیا حالا بریم یه بار این موضوع رو هم با دیزاین رول چک کنیم. میایم اینا رو برمیگردونیم، ریپر آل رو میزنیم، یک بار سیو میکنیم، تولز رو میزنیم، دیزاین رول چک ران میکنیم. حالا 2 تا دیگه از ما خطا گرفته. بریم ببینیم که این 2 تا خطا چیه. سیلک تو سیلک کلیرنس. بریم ببینیم اینجا این 2 تا خطا چی هن. آهان این سیلک تو سیلک میگه که این تاپ اوورلیت خیلی نزدیکه به تاپ اوورلیر بالایی قطعت. خب برای این کار میام اینو اندازه‌شو یه مقدار کوچیک‌تر میکنم، مثلا میذارم 1. خب میبینیم اون 2 تا خطا هم رفتش. دوباره سیو میکنم و یک بار دیگه ران دیزاین رو میزنم که ببینیم خطایی داریم یا نه. خب همونطور که میبینید تعداد خطامون به 0 رسید. پس این بردمون الان توی قسمت PCB با توجه به قواعدی که براش تعریف کردیم هیچ گونه خطایی نداره و همونطور که میبینی یک PCB برای ما اینجا شکل سه‌بعدیش هم نمایش داده شده. اینم صفحه زیری کارمونه. خب و اینم صفحه بالایی کارمون. نکته مهم دیگه‌ای که لازمه بهتون بگم تا این نکاتمون تکمیل بشه استفاده از تیر دراپس هستش که کمک میکنه این ترک های 90 درجه‌ای که من گفته بودم ازشون پرهیز کنیم اینها اصلاح بشن. برای استفاده از اون میایم توی تولز تیر دراپس رو انتخاب میکنیم، بعد اوکی رو میزنیم. میبینید دوستان اومد اینها رو با یک انحنایی بهشون لایه مس اضافه کرد. می‌بینید الان دیگه این ترک ها 90 درجه نیستن. برای اینکه حالا این برطرف بشه کافیه که ما بیایم توی تولز پلیگان پورس ریپرال رو بزنیم. می‌بینید دوستان دیگه اون 90 درجه ها با یک لایه مس خیلی قشنگ از بین رفتن. اینم نکته بود که لازم بود بدونیم.
یه سری نکات هم میگم که تجربه خودم توی کار با تولید کنندگان PCBه. یه سفارش PCB رو بیایم با هم دیگه بذاریم. ببینید دوستان، اگه حالا بردتون دولایی باشه فایبر گلاس رو که بهتون توضیح دادم، ضخامت مدارچاپی رو هم که با هم 1.6 انتخاب میکنیم که تو حالت معمولی این رو میذارن. هر چقدر به این ابعادی که از معمول خارج‌تر دست بزنین هزینه کارتون بالاتر میره. پیشنهادم اینه که تو برد اولتون که میدید چاپ کنن یه برد تسته، مثلا 2 نمونه میدین که تست بشه بردتون، ببینید که همه چیزش اوکی بود، بعد حالا بیاین اون رو برای تولید انبوه استفاده کنید. یه سری از این چیزایی که هزینه‌تون رو بالا میبره رو ازش دوری کنیم. مثلا الان ابعاد ضخامت برد رو 1.6 میذاریم، ضخامت مسمون 35 میکروه، پوشش نهایی رو هاتیر میذاریم همیشه که بیاد قلب پوشونه. چاپ محافظ قلبکاری اون چاپ رنگی هستش که روی بردا شما میبینید، سبز و مشکی و آبی و همه اون موارد که حالا ما میگیم هم بالای بردمون این چاپ محافظ بیاد و هم پایین بردمون. حالا رنگ چاپو میخواد. اگه توی ایران داری سفارش میدین، من رنگای داخل ایران رو فقط سبزش یه کیفیت مطلوبی داشته و آبی و مشکی رو خیلی بد در میارن. به خاطر اون من وقتی توی ایران میدم همیشه از سبز استفاده میکنم. بعد گفته که آیا این ویاها چاپشون پوشیده باشه، یعنی اون رنگ بیاد روشون که ما تو تنظیمات آلبوممون تنتی که کردیم میگیم بله همشون روشون رنگ بیاد، تمام ویاها پوشیده شون. بله. بعد میگه چاپ قطعات که همون چاپ محافظ میشه، اون چاپ سفید رنگ که روی برده مدارچاپی میبینید. بعد حالا تعدادش رو که حالا دیگه با توجه به اون نیازتونه که حالا سمپل باشه یا برای انبوه بخوایم که حالا اینجا ابعاد کلی بردتون رو میخواد که برای مثال بر ما 30x30 بود. بعد گفته که چیدمان خاصی دارید خیر، برش نهایی مونم همین آرئوتو میزنیم. من اینا رو دارم برای حداقل هزینه ها میگم. حالا اگه توضیحاتی هم داشتین توی اینجا اون توضیحات رو مینویسین. حالا این یک تنظیمات اولیه بود که فقط ویاها اون قطر داخلیشون رو 3/10 یادتون باشه بگیرید، چون اگه اون هم سوراخکاریتون مثلا 2/10 بشه ویاهاتون، این روی هزینه‌تون تاثیر میذاره. ببینید این قطر داخلی ویاها، میبینید یه قطر داخلی داره، چون این متهشون عوض میکنن، مته‌های مختلف میذارن، مته‌های 2/10 هزینهش بالاتره احتمالا، حالا چون شکننده تره و اینا نمیدونم علتشو، ولی 3/10 که رو هزینه اضافه نمیکنه. این هم دیگه سعی کردم که نکات تکمیلی رو برای چاپم بهتون بگم، تجربیاتی که حالا توی بردای تستی هستش. به پایان یکی دیگه از آموزش هامون رسیدیم. امیدوارم که مفید بوده باشه. دوستان ببینید نکات طراحی PCB یک دریای بی انتهاست که من سعی میکنم توی آموزش های آتی به مرور این نکات رو تکمیل کنم. سعی کردم توی این آموزش کاملا نکات مهم رو پوشش بدم که شما یه سطح مقدماتی رو به خوبی یاد بگیرین. حالا تو آموزش های بعدی اینها رو ادوانس تر میکنیم با هم دیگه. حتما کانال ما رو دنبال داشته باشین که ویدیوهای ما رو از دست ندین.